سلام، من پیمان هستم و به دوره جامعه اکسل خوش اومدید. اگه تو کارتون میخواهید اکسل رو واقعی یاد بگیرید، نه فقط یه سری فرمولای پراکنده، بلکه کارهای واقعی بکنید، تحلیل کنید، داشبورد بسازید، توی کارتون حرفه‌ای بشید، این دوره دقیقاً برای شماست. توی این مسیر از پایه و مفاهیم ساده شروع میکنیم و قدم به قدم میریم جلو تا برسیم به تکنیک‌های حرفه‌ای، فرمول‌های پیشرفته، پیوت تیبل، داشبورد سازی و حتی نکاتی که معمولاً فقط توی شرکت‌ها و پروژه‌های واقعی یاد میده. هدف من فقط این نیست که اکسل رو یاد بگیرید. هدف این هست که علاوه بر یادگیری اکسل تو کارتون حرفه‌ای بشید، سریع‌تر بشید و از کار کردن با دیتا لذت ببرید. پس اگر دنبال این هستید که اکسل رو به صورت کامل و واقعی یاد بگیرید، این دوره مال شماست. بزن بریم.